ایرانی که بود تاج سر دانش دنیا، ایرانی که بود تاج سر دانش دنیا، اینک غم بر سر زدنش خنده دنیا. زنجیر به سر و سینه زدن در غم تازی، از شب به سحر در غم و در گریه و زاری، شد سنت ایرانی پس از عمری شهامت. ای وای از آن قومی که شد خام دیانت. گفتا که منم آمده از عالم بالا، دیگر نکنید گوش به نجوای مسیحا. هر لحظه روم بارگه عرش الهی، هر آنچه بگویم سخن از عالم باقی. با نام من هر خون که بریزید نترسید، گر کشته شوید در ره من اهل بهشتید. در پیش من آیید و کمالات بگیرید، در کیش من آیید و سماوات بگیرید. اندر پی این دیو ستمکار زمانه، گفتا که بریزید و بگیرید به غارت. این خنجر بران جهاد است و شهادت. ای وای از این رهبر و این قوم جهالت. آن خانه سیه کعبه آمال نمودی، تو بتکده را قبله عالم بنمودی. در عقد تو شد کودک 9 ساله معصوم، در عقد تو شد کودک 9 ساله معصوم. لشکر بکشیدی به ایران عزیزم، آتش بکشیدی به هر تکه جانم. ایران مرا پاره و ویرانه بکردی، با نام خدا غارت از این قوم بکردی. نفرین به تو و خنجر پر آتش و خونت، لعنت به تو و خوی تو و کیش زبونت. نام یل ایرانی که بود رستم و سهراب، تهمینه و رودابه و هم آرش و گشتاسپ. امروز همه بر خاک بشد نام دلیران، ایرانی بشد چاکر درگاه امامان. آن شیرزن خاک گوهرپوش دلارا، شد زینب و زهرا و خدیجه و سهیلا. از کوروش و از ایرج و از کاوه و بابک، قربان علی و غلام حسین آمده اینک. لعنت به من و ما که بیگانه ستاییم، پیشانی به سنگ در هر تازی بمالیم. لعنت به من و ما که فرزند یلانیم، بیرونی بیگانه از این خانه ندانیم. نفرین به چنین تیغ که تیزش نتوانیم، لعنت به چنین دست که مشتش نتوانیم. اهریمن از این خانه برون ما نتوانیم، این دیو ستمکار از این سفره نرانیم. لعنت به من و ما که خاموش نشستیم، لعنت به من و ما که خاموش نشستیم، لعنت به من و ما که خاموش نشستیم، که خاموش نشستیم.